قبل از هر چیز تبریک عرض میکنم عید سعید فطر رو و آرزوی قبولی طاعات عبادات داریم. تشکر میکنم از دوستانمون در وزارت کشور که امسال با تدابیری که اندیشته شد و در اجرای مصوبه شورای نگهبان خوشبختانه روند ثبت نام ها در انتخابات ریاست جمهوری یک روند متعادلی رو پیدا کرد و ما از اون تعبیری که در گذشته من داشتم گفتم جشنواره ثبت نام دیگه یه مقداری در واقع رو به جلو بودیم و مشکلات گذشته رو خوشبختانه نداریم. سوال من از شما این هستش که آیا صلاحیت داوطلبان در چارچوب مصوبه جدید شورای نگهبان قرار بررسی بشه؟ بله، من قبلا هم عرض کردم در واقع شورای نگهبان این بار از بین کسانی که شرایطی رو که شورای نگهبان اعلام کردن دارا هستند و ثبت نام کردن از بین اونها بررسی صلاحیت رو انجام خواهد داد، یعنی ملاک مصوبه شورای نگهبان هستش در بررسی صلاحیت. من اینو بارها توضیح دادم که قانون ملاک ما هستش و قانون منعی برای ثبت نام نداره، اما به جهت توصیه شخصی نه در رابطه با ریاست جمهوری در رابطه با مجلس هم ما معمولا این توصیه ها رو داریم به افرادی که وضعیت گذشتهشون تغییری نکرده است. پاسخ دادم دیگه اینو. نه، با گوش در پاسخ دادم دیگه خدمتتون. ایشون چنین مطلبی رو نگفته بودند، یک بررسی تحلیلی داشتن نسبت به روندهای گذشته و گفتن بین این تعداد ممکنه که همچنان که در گذشته مثلا بوده است شاید مثلا در این حد باشه، ولی نظر قطعی ایشون ندادم و هیچ کس نمیتونه نظر قطعی بده نسبت به تعداد افرادی که صلاحیتشون مورد تایید واقع خواهد شد. سلام علیکم. سلام علیکم. آقای شما بارسایی، برخی از کاندیداها میان و بعد از ثبت نام بیانیه سیاسی میکنن و ساختار شکنی میکنن. من خواهم که شما در واقع شورای نگهبان برای تایید صلاحیت این رفتارها رو رصد میکنه یا نه، و کلا در تعاملات ارتباطی هم مباحث مالی کاندیداها و هم رفتارهای سیاسیشون در شورای نگهبان رصد میشه برای بحث تایید صلاحیت یا نه؟ حالا اون قسمت اول که می‌فرمایید، خوشبختانه جمهوری اسلامی ایران از این تریبون‌های مجانی زیاد داره که در اختیار افراد قرار داده است و افراد هم هر چه که دلشون می‌خواد میان مطرح می‌کنن. شورای نگهبان نسبت به اینها هیچ اظهار نظری نداره، اما در مسیر تبلیغات قطعاً اگر مطالبی باشه که خلاف مقررات باشه شورای نگهبان مد نظر قرار خواهد داد. بحث تبلیغات و هزینه ها هم به هر حال یک قانون حداقلی ما داریم، اگر خلاف اون قوانین باشه در بررسی صلاحیت ها هم مد نظر قرار خواهد گرفت.